السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد عزیز یک سوال داشتیم. همین سوال طول 7 سال میشد تا حاضر به جواب. سوال همیه که استاد وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلام شب معراج رفت، با یک روایتی که همون کرپش گرم بود و این کار یک شب دوام کرد، با یک شبی دنیایی، و رفت پیامبرمون دوزخ دید، بهشت دید، با پیامبران دیگر سلام کنی رفت. در همین وقت دنیا استاپ شده بود، من شده بود. نه، اون طرفش عالم غیب است. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم جایگاهشون گرم ایستاد، یعنی در همین مدتی کم گشته آمدن، در مدتی کم به جایگاهشون گشته آمدن، ولی خودی از مسافه مکه تا بیت المقدس زیاده از 1000 کیلومتر است. در یک ماه مسافرها با شتر می رفتن از مکه تا دمشق، تا فلسطین، تا بیت المقدس، و از آنجا به بالای 7 قبض آسمان که بین آسمان ها از خودی بین زمین و تا آسمان 500 سالینه راه است. قفسی آسمان دنیا 500 سالینه راه است. بین آسمان یکم و دوم 500 سالینه راه است. یعنی بعد هفتم آسمان به یک جای برآمدن که حتی در نزد درخت سدرة المنتهی حضرت جبریل گفتن که من تا همین جا حق دارم، با اون طرف خدا تنها میروی، من دیگه جای حقوقی بالا برآمدن ندارم. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم خودشان بالا برآمدن. یعنی این مدت ها علاقه مسئله های غیب است. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده خبر دادن، مشرکای مکه گفتن که اکنون دروغی تو معلوم شد. ما گفتم به دمشق، به بیت المقدس در مدت 1 ماه میرسیم، تو باشی در یک شب دعوا کرده که رفته آمدی. اکنون دروغگوییت اثبات شد. تو به حضرت ابوبکر هم رفته رسانیدن، گفتن که ابوبکر دوست دروغگویی را شروع کرد. چی گفت؟ گفت که در مدت 1 شب تا فلسطین رفت از بیت المقدس، بعد به آسمان رفت است، با گشته آمده است، و حالا که ما در مدت 1 ماه میرویم. و حضرت ابوبکر گفتن که این قال صدق، اگر گفته باشد راست گفته است، من او را از این هم در مدتی کمتر تصدیق میکنم. خبری وحی آسمان از بالای 7 قبض آسمان، وقتی که آدم سوال میدهد پیامبر صلی الله علیه و سلم جوابش را ندارند، چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم دانشمند نبودند، خواندگی نبودند، نوشته نمیتوانستند. همون لحظه وحی می آورد، جبریل خبر را می آورد، پیامبر صلی الله علیه و سلم به سوال دهنده جواب میگفتند، به یک جوابی که عالم های دانشمندا در حیرت میماند. جوابی درست، جوابی معجز، عاجز کننده. بعضی هاش مثلا 1400 سال پیش بودن، امروز کشف شد اون جواب ها، برای اینکه اون خبری آسمان بود. من گفتن از این مدتی کوتاه‌ترش تصدیق میکنم، به سخنهای اون آدم باور دارم. بنابراین بعضی علما گفتن که از همینجا حضرت ابوبکر صدیق نامیده شد. راست گفته است، راست گفتی یا رسول الله، صدقت یا رسول الله، راست گفته یا رسول الله، گفته می‌ایستادن. کافرها هم اومده وقتی که گفتن همین خیلی گپا گفته ایستاده است، گفتن که راست گفته است اگر گفته باشد. بنابراین اون در نظر ما علاقه غیب است. بنابراین ایمان آوردن به اسراء و معراج مسئله های عقیدوی هست، یعنی غیب است. الله تعالی الذين يؤمنون بالغیب، آنهایی که به غیب ایمان آوردند، در ابتدای سوره بقره ثنا گفت. پیش از آن که به نمازگزارها و زکات دهنده ها ثنا گفت، اول گفت که الذين يؤمنون بالغیب، آنهایی که به غیب ایمان می‌برند. ما ندیدیم که پیامبر صلی الله علیه و سلم از مکه به مدینه با براق رفتند و از بیت المقدس از آنجا به آسمان برآمدند، ما اینا ندیدیم، ولی ایمان می‌بریم. در سوره نجم الله تعالی خبر داد، در سوره اسراء خبر داد، و اینچنین در صحیح بخاری آیه اسراء و معراج آمدگی هست. این مسئله های عقیدوی است، کسی انکار کند از دین میبراید. یعنی مسئله های غیب است. غیب یعنی از حاضر فرق میکنه. شما خواب میبینید، البته این در بیداری شدگی است. خیلی که امام طحاوی عقیده امام ابو حنیفه و قاضی ابو یوسف و محمد ابن حسن را بیان کرده، گفتن که یقظة در بیداریشان رفتن پیامبر صلی الله علیه و سلم، نه خیلی که بعضا گفت که در خوابشان رفتن. ببینید در خوابتان به مکه میرید، به اون دنیا هم میرید،
گاها به مرده ها وا میخورید یا از مشرق تا مغرب میرید. این چنین جین ها هم همین خیلی در بیداریشان مخلوق هستند، در یک شب یک جاها رو رفته میبیان. بنابراین شیخ الاسلام رحمت الله علیه گفتن که کدام آدمی که به حج بدون میقات به واسطه جین ها رود حجش باطل است گفتن. یعنی برای چی اینگه گفتن؟ برای اینکه بودن در دمشق بعضی صوفی های بسیار گمراه، اونها به واسطه جین ها روز عرفه در دمشق بودند، در سحری عرفه، و روز عرفه باز در عرفات حاجی ها او را دیدن. حاجی هایی که از محله هاشون حج رفته بودن، یک ماه سفر کردن، در روز عرفه دیدن، چون که بعد یک ماهی بازگشتشان آمده خبر دادن که ما فلانی را در عرفات دیدیم گفتن. باز روز عید در دمشق آمده نماز میخواند. یعنی بعضی جین ها برده می آورد، اونا به جین سجده میکردن و در نزد مردم و بعضی عامی های بی سواد اینا رو اولیا میگفتن. بعد اولیای الله پیغمبر صلی الله علیه و سلم در مدت 10 شبانه روز با شتر سفر کردن. سید اولیا، سید اولیا بعدی پیغمبر صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر هستند. 10 شبانه روز با شتر میرفتن با راه. اما کسی که به واسطه جین میرود، واقعا اونا میرفتن به عرفات، نماز پیشین مثلا در عرفات یا عصر در عرفات مردم میبینن، با گشته میبیاد بیگاه عرفه در دمشق در مسجدها حضور میکرد. بنابراین کسی همین خیر کند حجش باطل است. در کتابا هست، اون اگر همین چیز حقیقت نمیداشت ذکر نمیکرد. بعضی صوفی ها را شیطان ها اومده فریب میکردن، من فرشته یا من خدا، بیا من تو رو به مکه برم گفته. همین بعضی صوفی های تاجیکستان هم بعضی برادرها می پایان در کوه زندگی میکرد از یک وقتی معین، نامش نمیگیرم، میگن وقتی نماز تهجد رفتیم خیمه داشت، میگن منتظر شدیم. در همین تاجیکستان خودمون شدگی واقع است. منتظر شدیم، خواب است در داخل خیمهش، آفتاب برآمد خواب است، زده در آمدیم به خیمهش، گفتیم که حقارت کردیم، گفتیم که برای چی نماز نمیخوانید خودت اولیاء میگیری؟ گفت من در مکه پیش نماز بودم، گفت در مسجد کعبه امام بودم، گفت یعنی چیزی حقیقتی که مردم به چشمشان دیدگی هستن. همین خیلی خزعبلات دارن، یعنی سخنهای خرافاتی باطل دروغی محض. اما شاید در خوابش یعنی گویا رفت آمد، یا جین ها هم خیلی فریب کرده، گویا تو در مکه پیش نماز بودی، یعنی امامی حرام بود است. من گفتم با اون در مکه خوانده آمدم، بسیار حقارت ها کرده، دشنام داد، یعنی که دروغ میگویی. گفتم چیزی که مثلا در جای ما هم هست، در دیگر جاها هم هست، همین خیلی یعنی مردمی گمراه هستن.